تو که دغدغه‌ات مردم شام و یمن است، من دلم پیش غریبیست که نامش وطن است. گندمی را که تو از کیسه ما می بخشی، سهم نانیست که در سفره امثال من است. دست بخشندگیت قسمت ما نیست، ولی تا به ما می رسی افسوس که دستت به زن است. هر کجا حق کسی خورده شود غمگینی، تا دم از حق بزنم مشت نثار دهن است. باغ همسایه به تدبیر شما آباد است، باغ بی حاصل ما لانه زاغ و زغن است. دیگران لایق آزادی محضند، ولی خواب آزادی ما ختم به کابوس ون است. بین گفتار و عمل بس که تناقض دارید، نقلتان بابترین صحبت هر انجمن است. شاعر این قصه چنان دور و دراز است که بحث خارج از حوصله شعر و مجال سخن است.